اهل علم، هم بار یک دارید و برگ یک شاخسار. آن هنگام که در نعمتی سخاوتمند و بخشنده باش، و در هنگام تنگ دستی و سختی شاکر. امانت دار حقوق مردم باش، گنجی برای فقرا باش و پند آموز اغنیا. به عهد و پیمان وفادار، در امور منصف باش، در قضاوت عادل باش، و در برابر انسانها فروتن و متواضع. در تاریکی و ظلمت چراغ باش، و برای هر محزون و غم زده گشایش و فراق. تشنه لب را دریا باش، و رنجور و آزرده را پناه. غریب را وطن باش، مریض را شفای تن. پناه جو را بلعمن، نابینا را چشم بینا باش. رخسار راستی را زیبایی باش، و هیکل امانت را زینت. عرش خانه اخلاق باش، و روحی برای جسم عالم. برای زمین پاک نم نم باران باش، و دریای علم و دانش را کشتی